سلام، به یه ویدیو دیگه از الماس پایتخت خوش آمدید. من نیما رفیعی توی این ویدیو قراره پلاگین بیوتی ریتاچ رو روی فتوشاپ با هم نصبش کنیم. برای نصب بیوتی ریتاچ فقط کافیه وارد اپلیکیشن بشید، پوش فتوشاپ رو باز کنید، روی فایل فتوشاپتون کلیک راست کنید، شو پکیج رو انتخاب کنید، روی کانتنت کلیک کنید و بعد روی ریسورس کلیک کنید، فایل CP رو انتخاب کنید. حالا فایل بیوتی ریتاچ رو درگ کنید داخل اکستنشن. Tall, but you will fall, cause we all hear the choir. Beautiful lies, dragging me under the table. Hell in her eyes, she wants to put me in a hole. Beautiful liar, holding me, I'm a neighbor. Bleeding me dry, she wants to devour my soul. Fuck. حالا فتوشاپ رو باز کنید. همونطور که میبینید داخل ویندو گزینه بیوتی ریتاچ مشخص نیست. پس باید فتوشاپتون رو ببندید، روی اپ کلیک راست کنید، بعد گیتینگ فرو زده و گزینه اوپن یوزینگ روزا رو روشن کنید. Why you have to be like that? Trying to stab me in the back. Now I'm bleeding slowly. Pray to God I'm holy. Bury me still intact. Baby, don't make a noise. Murdering brings you joy. I've been waiting for you, ready to destroy you. Sipping on a cold liqueur. روی ویندو کلیک کنید، ببینید که بیوتی ریتاچ فعال شده و میتونید ازش استفاده کنید. اگر ویدیوی ما براتون جذابه لطفا ما رو به دوستانتون معرفی کنید. ممنون. Cause we all hear the choir. Beautiful lies, dragging me under the table. Hell in her eyes, she wants to put me in a hole. Beautiful liar, holding me, I'm a neighbor. Bleeding me dry, she wants to devour my soul. Fuck.